خیلی خوب، دهنتو باز کن. جدید به میزنی. نظرت بی خطری؟ دیگه چیه؟ احتیاط کنین، بوی خطرناکی میشنوم. صبر کنین ببینم این دیگه چیه. این انزجاره. مراقب رایلی از نظر جسمی و اجتماعی نش. رنگش که روشن نیست. دایناسورم که نمیخوره باشه. وای فهمیدم، بروکلیه. اینجوری هست رفیقاره. خیلی خوب، دارم برات. دسر بی دسر باشه، شاممونو میخوریم، ولی قبلش تو بد میگیرم. خیلی خوشحالم که گفتی خاصی زمین لرزای اینجا ساخته که ممنونم، وگرنه الان داشته من از میلرزیدم. خواهش. ایول، با اینا خیلی میکنن. خب نزدیکیم، چند تا بلوک بیشتر نمونده تا خونه جدید دیگه راهی. الان چند ساعت این تویم؟ یهو تو همین ماشین بدبو بمونیم زندگی کنیم دیگه. که البته باید گفت شانس آوردیم، چون اینجوری کلی وقت داریم تا در مورد خونه جدیدمون فکر کنیم. جانم این دیگه چیه؟ آخه پیتزای بروکلی هم شد. من پیتزا که نمیخورم. این تبریک از من. اهالی سان فرانسیسکو. زدیم به پیتزا، اون از مردم هوایی، اینم از شما. با ماشین که می اومدیم خیلی خوش گذشت. کجای سفر رو بیشتر دوست داشتی؟ اونجایی که از شیشه کردیم بیرون. هیچ جاشو با اون آوازه ای بخشی که بابا. آمده این اوه خیلی خوب، به یه چیز خنده‌دار و بامزه فکر کن. اون فیلم بامزه که سگ بیشه رو یادته؟ آره اونو فراموشش کن. اون باری که رایلی و مگ با هم بودن چطوره؟ رایلی همچین خندید که شیر از قیصت بیرون. خیلی خنده روش بد بوده، ولی بیان با یه عالمه چیز خوب که شادی. بدون شک الان هیچ چیزی نیست که بتونه رایلی رو خوشحال کنه. کارو بسپار. من میگم فردا مدرسه نریم مونه تو اتاق خواب حبس لباس کنیم. تمیز نداریم، کسی نباید ببینتمون. یه کنیم که بیایید درون رو دعوتمون قفل کنیم، اون که تازه یاد گرفتیم و بگیم خیلی باحاله. کنیم بعد بیاری مال همه است. چشمای این یکی رو نگاه آره کن. بهتره باشون دوست بریم شیم. باشون حرف بزنیم. ما که نباید بریم باشون حرف بزنیم، باید کنیم اون از ما خوششون بیاد. فهمیدم. چی؟ اینم لیست بلاهای بالخفه. بدتریناش ماسه روان و احتراق خود به خودی و اینه که معلم مون کنه. الان بگم اون می نفرت انگیزو خب روز اول مدرسه چطور بود؟ میخواد شو من در دیگه بیاره. نیستم، خودت شدی باش. شک ندارم یه چیزی شده. تا حالا اینجوری نبوده. چی کار کنیم بگو. باید از موضوع سر در بیاریم. نیاز به پشتیبانی داریم. به شوهرش کن. چی گفت؟ چی؟ ببخشید قربان، هیچ که حواسش نبود. آشغاله باید میبردم. توالتو نبستم. چیه زن، چرا هی سرفه میکنی؟ چیه؟ باز اون قیافه احمقانه رو به خودش گرفته. دلم میخواد الان خش کنم. دوباره بهش کن. آو خب رایلی مدرسه چطور بود؟ وای نه. اون وقت به خاطر ایشون خواستگاری اون رو رد کرد. بابا خان میخوای دعوا کنی؟ باشه بیا دعوا. من خوبه. جونو ببندین. کافیه دیگه، برو تو فوراً. عجب فاجعه ای بود. بستگوی هایکیو به هم پاس میدیم. فکر همو میخونیم. خونی دوست داری؟ آره الان یه چیز میدم بخونی حال کنی. حفظ کن. فهمیدم دوباره بیام. اوه ممنون. خیلی خوشحالم که دوباره دیدمت. خبر نداری من طرفدار پر و پا ستم. اون موقعی که تو و رایلی با هم توی گروه موسیقی بودین یادته؟ من تو تمام کنسرتاتون شرکت کردم. ممنونم آقا ماهرانه. بازی به هواتونم که عالی. هم شهر ابری عاشقشم. چقدر نرمه. منم میخوام. هی مگه مرض داری؟ زود باش دیوار خونم رو درست کن وگرنه تو. او باشا یه لحظه صبر کن. موشکه. آره اونجا قیمش کردم که خراب نشه. الانم کاملا آمادم رایلی رو ببرم کنه ما. او ببخشید. اوه عاشق این سرزمین مسئله تخیلی. مگه نه همیشه هم توش چیز جدید مثل این دیگه کیه؟ دست خیالی رایلی. اونم واسه رایلی ده. تا حالا این برای ندیده آخه بودم. کانادا زندگی میکنم. این چیه؟ هیچی، بهترین نقشه ممکن. چی؟ تموم خاطرات اصلی خوب مال مینسوتاست. بنابراین برمیگردیم مینسوتا و بازم خاطره میسازیم. دادم. وایسا منظورت اینه که از خونه فرار کنیم؟ من اسم این کارو فرار نمیذارم. اسمشو میذارم طرح گذشت خاطرهای اصلی شاد. شوخیت گرفته؟ ای داشتیم دیگه‌مونو میکردیم که یهو مامی و بابی حوض کردن بیان سان فرانسیسکو. دیدی که خیلی داری تو تون میری. خوبه که یادت بیاد اونجا اوضاع چقدر میزون بود. اتاقمون، حیات خلوتمون، دوستامون.
بادامس تریپل دنت لبخند می گفت تبلیغ این آدامس پخش بشه. یعنی میفرمایین همسرتون مورد اصابت یه فیل قرار گرفت؟ اون وقت اندازم داشت؟ آره داشت اینها. ای برگرد اینجا ببینم. بیخیال جیک. هی آهای منو نگاه. اون حرفی که قبلا زدی اونم واسه رایلی در میره. اونم واسه رایلی خیلی خوب در میره. قشنگ وقتش ثابت کنی.